یه صحنه ای دیدم اتفاق افتاده، واقعا قلب آدم به درد میاد. یه خانواده 3 نفره، حقیقتا من نه روشو داشتم و نه دلشو داشتم که بخوام فیلم بگیرم از این قضیه. یه خانواده 3 نفره تو شهر صدرا شیراز، اینا صابخونه وسایلشون رو میذاره بیرون، مستاجر بودن. الان چند روزه کنار یه پارک محلی چادر زدن، وسایلشون هم کنار چادرشونه، دارن زندگی میکنن. نمیدونم چند بوده دقیقاً خونه قبلی که اجاره کردن، فقط میدونم که 60 میلیون تومان کل پولی بوده که براشون مونده از رهن خونه قبلیشون. میخوام بگم توی شهری که 20 کیلومتری شیراز هست، شهر صدرا، با 60 میلیون تومان پول پیش نتونستن یه خونه بگیرن. حالا یا اجارش خیلی سنگین بوده یا پول رهن دیگه زیر 150-200 تومان کسی قبول نکرده، ولی خیلی درد داره که با این وضعیت کنار خیابون باشن. امیدوارم خدا باعث و بانیشو لعنت کنه و امیدوارم یه روز درد این مردم دامنتون رو بگیره، بدم بگیره. واقعا انصاف نیست، حق این مردم این نیست.